شهره اومد دم در اتاق و گفت اجازه هست منم بیام داخل. مامان همیرا گفت بفرما، دارم قصه خودمونو تعریف میکنم، قصه ایاز خان و همیرا رو. مامان همیرا ادامه داد شهرام که اومد شد برای هممون یه چراغ خوشبختی، بزرگ میشد و روز به روز عزیزتر از قبل. هر روز بیشتر شبیه ایاز میشد و دلبریاش روز به روز بیشتر میشد. شهرام 2 ماهه بود که شوکت زایمان کرد. ایاز که فهمید رو به من گفت آماده شو، فردا با هم بریم دیدن بچه‌شون. علی خیلی برای من عزیزه. نتونستم مخالفت کنم و ناچار قبول کردم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. دلم شور میزد. راهی شدیم. ایاز با خودش کلی خرت و پرت آورد و گفت نمیخوام دست خالی بریم. تا خونشون راه طولانی بود و شهرام تمام راه رو خواب بود. محکم لای پتو پیچیده بودمش. نزدیک بهار بود ولی هنوزم هوا سرد بود. اولین باری بود که میخواستم برم اونجا. یه در کوچیک داشتن. یوسف رانندمون بود و رفت در و زد و خبر داد ایاز خان اومده. طولی نکشید که عمو گاریچی و علی با هم اومدن جلوی در به استقبالمون. علی ریش گذاشته بود و لاغر شده بود. توقع نداشت ما بریم اونجا. شوکه شد و دعوتمون کرد داخل. شهرام رو به سینه فشردم و وارد خونه ای شدم که قرار بود یه روزی عروسش بشم. 2 اتاق کوچیک کنار حیاط بود. شوکت بچه کوچیک رو توی بغلش گرفته بود و اومد جلو. لاغر شده بود. شکسته شده بود. با گریه اومد تو آغوشم و گفت همیرا تویی؟ خوش اومدی. ایاز رفت سمت خونه عمو گاریچی. ایاز خان اومده بود و کم پیش می اومد که ایاز جایی بره. من و شوکت رفتیم تو اتاقش. پسرش کوچولو بود و خواب بود. باورم نمیشد. بغلش کردم و سکه‌ای که خانم بزرگ داده بود رو بهش دادم. شوکت به شهرام نگاه کرد و گفت نفرینات گرفت همیرا. ببین چقدر بدبخت شدم. گفتم من نفرینت نکردم شوکت. آخه من چطور میتونم خواهر خودمو نفرین کنم؟ من بهت گفتم نکن. 1000 بار گفتم نکن. بهت هشدار دادم. علی رو من دیر شناختم. دیر روی واقعی خودش رو بهم نشون داد. اما همون موقع هم بهت هشدار دادم. شوکت گفت بدبخت شدم همیرا. بدبخت. دستای شوکت رو فشردم و گفتم ناراحت نشو جانم. درست میشه. من نمیذارم اینطور بمونه. گفت چیزی عوض نمیشه. من حقم این بوده. با اومدن مادر شوهرش داخل دیگه حرفی نزد. ازم پذیرایی کردن و برای نهار تدارک میدیدن. علی با ضربه اومد داخل و گفت اجازه هست؟ من و شوکت تنها بودیم. داخل که شد رو به روش ایستادم و گفتم علی اینجا چه خبره؟ تو آدمی؟ چطور میتونی به زن خودت اینقدر بدی کنی؟ اون زنته، مادر بچته. از بچت خجالت بکش. از من خجالت بکش. علی جلو اومد. لگدی به شوکت زد و گفت چی گفتی لعنتی؟ چیزایی رو که میدیدم باورم نمیشد. شوکت از ترس پشت من پناه آورد و گفت تو رو خدا نزن علی. اون با شوکت چه کار کرده بود؟ دلم پر خون شد. خواهرم بد جور داشت عذاب میکشید. سفره نهار رو پهن کردن و برامون پلو پخته بودن. شوکت هر چقدر میخورد سیر نمیشد. باورم نمیشد. معلوم بود روزای دیگه چیزی نمیخورد. اشکام میریخت و همه نگام میکردن. ایاز با تعجب گفت چی شده خانم؟ نفس عمیقی کشیدم و گفتم هیچی ایاز خان. خوشحالم که خواهرم بچه دار شده. دستی به صورت ارسلان کشیدم. بعد نهار باید برمیگشتیم. راهی شدیم. شوکت اونقدر گریه کرد که به زور از هم جدا شدیم. تمام راه رو دلم گرفته بود. روزها مثل برق و باد میگذشت. شهرامم 2 ساله بود. یه پسر شیطون که توی عمارت بازی میکرد و اینور و اونور میدوید. همه دوستش داشتن.
خانم بزرگ براش میمرد. شهره و منم مراقبش بودیم. از ایاز نگم که دل باختش بود. دورا دور میشنیدم که شوکت زندگیش بهتر شده. برای شهرام توی بهار تولد گرفتیم و همه رو دعوت کردیم. حتی شوکت و علی رو. من و شهره یه هفته تموم مشغول برنامه‌ریزی و تدارک برای برگزاری یه جشن به یاد موندنی بودیم که بهترین تولد برای شهرامم باشه. جشن ختن سرون و تولدشو همزمان با هم میخواستیم بگیریم. وقتی برای ختنه کردن بردنش توی اتاق، من از ترس شنیدن صدای جگرگوشم دستامو روی گوشم گذاشته بودم و فقط زیر لب دعا میکردم که خیلی اذیت نشه. ایاز نگهش داشته بود و با اینکه براش سخت بود ولی کنارش بود تا بتونه اونو آرومتر بکنه. یوسف از شهر کلی لوازم تزیینی گرفته بود و با کمک بقیه خدمه اتاق بزرگ مهمونخونه رو برای مراسم آماده کرده بودن. پسرم دامن سفید پاش بود و با اسباب بازیایی که به همین مناسبت از شهر براش خریده بودیم مشغول شده بود. منم با عشق نگاش میکردم و همش لبخند روی لبام بود. نمیدونستم قراره بعد از این لبخندا چه اتفاقات تلخی برام بیفته. لباسم و تنم کردم و موهامو بالای سرم بستم. خم شدم که گردنبندم رو بردارم. اما ایاز از پشت سرم گردنبندم رو برداشت و گفت: حسابی خوشگل شدی خانم ایاز خان. به طرف چرخیدم و گفتم: چقدر خوبه که خانم ایاز خان باشی. لپمو بوسید و گفت: مهمونا دارن میان، بریم. دستمو دور بازوهای مردونش پیچیدم و گفتم: بریم خان. دوتایی با هم وارد اتاق مهمون خونه شدیم. همه چیز آماده بود. میوه و کیک رو درست سر جاهاشون چیده بودن. چند تا از خانمای آبادی رو که کارشون دف زدن و دایره زدن بود رو خبر کرده بودیم که برای مراسم بیان. اونا هم توی سالن مهمون خونه منتظر بودن. حسن و حسین برادرام با اسباب بازیای شهرام بازی میکردن و بلند بلند میخندیدن. خواهر بعد از شوکتم رو نشون کرده بودن و بعدیش رو هم همینطور. اونا شیر به شیر بودن و دوتا از هم آبادی های خودمون نامزدشون بودن. آقام دست و بالش با زمینایی که ایاز خان بهش داده بود باز بود و بچه هاش داشتن راحت زندگی میکردن و با رخت و لباسایی که براشون میفرستادم و میپوشیدن همیشه نونوار بودن و خوشحال بودم که خانوادم توی جمع کم از بقیه نداشتن. اون روز مادرم هم از صبح اومده بود و به خدمه نظارت میکرد که همه چیز رو درست بچینن، چون میدونست من خیلی به نظم اهمیت میدم. تک تک مهمونام می اومدن و تو دلم قوقایی بود. برای شهرامم همه دنیا رو میخواستم. همه میدونستن که یه جور دیوونه‌واری دوستش دارم. شوکت و علی و پسرشونم اومدن. شوکت لاغر شده بود و استخونای سرشونش بیرون زده بود. ایاز استقبال گرمی ازشون کرد. من با شهرامم جای خالی همه رو پر کرده بودم و 2 سالی میشد اونا رو ندیده بودم. مهمونامون تکمیل شدن و کیک رو آوردیم و بریدیم. همه در حال رقص و شادی بودن. نمیدونم چی شد که توی اون شلوغی و بزن و به رقص و موسیقی علی و شوکت یهو با هم بحثشون شد. درگیر شدن. دیدم که علی با پشت دست محکم توی دهن شوکت زد. خون از گوشه دهنش بیرون ریخت. شوکت سرش رو پایین انداخت و اشک از گوشه چشمش میریخت. دلم به حالش کباب بود. دستام یخ کرده بود و فکر میکردم کسی ندیده. ولی ظاهراً موضوع تموم نشده بود و دوباره جر و بحثشون بالا گرفت و این بار ایاز هم متوجه شده بود. شهرام رو به من داد و به طرفشون رفت و چنان علی رو به دیوار چسبون که دایره زنها بهت زده دست نگه داشتن. همه فقط متعجب نگاه میکردن که ایاز با خشم گفت: مردک، آدم مگه رو زنش هم دست بلند میکنه؟ علی از ترس حرفی نزد و سرش رو پایین انداخت. خانم بزرگ جلو رفت و گفت: ایاز خان پسرم، چی شده؟ علی رو ول کرد و گفت: مردک، مگه اینجا بی صاحبه که گردن کلفتی میکنی؟ علی اما هیچی نمی گفت. شوکت گریه کنان گفت: ایاز خان، چه کار به اون داری؟ ایاز نگاهش کرد و گفت: این مردک به این روز انداختتت؟ که گفت: اون شوهر منه، اون مرد منه، پدر بچمه.
ایاز با تعجب نگاش کرد و گفت زدم توی دهنش که دیگه دست رو تو بلند نکنه. مگه مرد زنشم میزنه؟ شوکت به من نگاه کرد و گفت ایاز خان، تو دهن علی نزن. تو باید تو دهن زنت بزنی تا دیگه ما رو دعوت نکنه. اون مقصر همه ایناست. خسته شدم، از بس درد کشیدم و سرکوفت شنیدم و کتک خوردم. اونم به گناه نکرده. روزی نیست که حرف همیرا تو خونه ما نباشه. ایاز دقیق نگاهش کرد و گفت شوکت خانم، چی داری میگی؟ به همیرا چه ربطی داره؟ شوکت داد زد خسته شدم. از بس همه جا سایه همیرا بوده. من دیگه تحمل ندارم. همیرا، چرا نمیگی؟ چرا حرف نمیزنی که تو باعث بدبختیای منی؟ ایاز داد زد درست حرف بزن ببینم چی میگی. وای خدای من، شوکت داشت شکار میکرد. اون انتقام چی رو داشت از من میگرفت. مامان جلو رفت و گفت ساکت شو دختر، تو چی میخوای از جون خواهرت؟ اما شوکت خون جلوی چشماشو گرفته بود. به ایاز نزدیکتر شد و دقیقاً روبروش ایستاد و گفت شما نمیدونی ولی زن تو علی خاطرخواه هم بودن. همیرا زن تو شد و علی منو گرفت. فکر میکردم دوستم داره، ولی برای آزار دادن همیرا بود که منو گرفت تا هر روز بتونه با کتک زدن و تحقیر کردن و تنبیه کردنم به خیال خام خودش همیرا رو عذاب بده و تلافی نبود همیرا رو سر من در بیاره، در حالی که این وسط فقط من زجر میکشیدم و همیرا هم به خوشی داشت زندگیشو میکرد. شوکت میگفت و همه با دهن باز به من نگاه میکردن. چشمامو بستم. دیگه گوشام انگار چیزی نمیشنید. شوکت ادامه داد و گفت اونا میخواستن با هم فرار کنن، اما برنامه هاشون به هم خورد و بالاجبار نتونستم فرار کنن. امروز با غرور داره میگه من خانم ایاز خان هستم، ولی اون باعث بدبختی منه. اون دلباخته علی بوده. شوکت حرفایی زد که نباید میزد. ایاز با مشت به دیوار پشت سر شوکت کوبید. جای مشتاش روی دیوار موند و شوکت از ترس زبونشو بست. همه از ایاز ترسیده بودن. علی رو زیر مشت و لگداش گرفت و به قدری زد که دیگه همه فکر میکردن علی مرده. ارباب ایاز رو عقب کشید و سعی میکرد آرومش کنه. ایاز دیوونه شده بود. اونقدر عصبانی بود که نمیشد نزدیکش شد. میدونستم تموم عصبانیتش از اینه که این حرفا رو توی همچین مراسمی جلوی اون همه خدمه و خونواده و مهموناش شنیده بود. کنترل رفتارش رو نداشت. با چشمایی که رنگ خون شده بود و رگ گردنی که بیرون زده بود رو به من کرد و گفت این چی میگه؟ اشکام میریخت و با ناله گفتم دروغه. من وقتی مجرد بودم اونو میخواستم، ولی بعدش یه لحظه هم بهش فکر نکردم. من بهت وفادار بودم و هستم ایاز. به خدا من کاری نکردم که شرمنده باشم. علی لعنتی، تو یه چیزی بگو. بگو شوکت دیوونه است. بگو اون انتقام بدبختیایی که تو سرش در آوردی رو میخواد از من بگیره. علی سکوت کرده بود و هیچی نمیگفت. نگاه پر از نفرتم رو به شوکت دوختم و گفتم تو آبروی آقامونو بردی. لعنت بهت. شوکت گریه میکرد و گفت نمیخوام خوشبخت باشی. ایاز روبرو ایستاد و گفت گوش میدم، بگو. تو چشماش خون حلقه زده بود و گفت همیرا، تو با علی عاشق هم بودید؟ به مامان نگاه کردم. ترسیده بودم. چشمام سیاهی میرفت. انگار زبونم مثل یه تیکه سنگ شده بود توی دهنم. خانم بزرگ جلو اومد و گفت ایاز خان، مادر جان، چیزی نیست. دیدی که همیرا گفت اگرم چیزی بوده مال قبل از اینا بوده که اون زن تو بشه. ایاز دست خانم بزرگ رو عقب زد و گفت حرف بزن همیرا. چیزی نگفتم و سرمو پایین انداختم. ایاز رو به آقام گفت دخترتو بردار و با خودت ببر. اونقدر عصبی بود که هیچ کسی جرأت نمی‌کرد جلو بیاد. خانم بزرگ به هم اشاره کرد برم و به مامان آروم گفت ببریدش آروم بشه، من میام دنبالش. شهرامم از ترس گریه می‌کرد. تموم قدرتم رو جمع کردم و 4 دست و پا خودم رو رسوندم به شهره که شهرامو بغل گرفته بود.
میخواستم شهرام ازش بگیرم که ایاز دستمو گرفت و گفت خودت تنها میری. به پسر من دست نزن. به شهرام نگاه کردم و گفتم من بدون بچم کجا برم؟ دستمو گرفت و به زور منو سمت در کشوند و گفت برو خونه پدرت. شهرام گریه میکرد. شهره هر کاری میکرد نمیتونست آرومش کنه. به پاهای ایاز افتادم و گفتم تو رو خدا پسرمو از من نگیر. تو داری اشتباه میکنی ایاز. زود قضاوت نکن. خانم بزرگ رو صدا میزدم. التماسشون میکردم. ولی کسی جرئت نمیکرد حرفی بزنه. چون گمونم اونا هم ایاز رو هیچ وقت اینقدر عصبانی ندیده بودن. ایاز شهره رو صدا زد و گفت شهرام رو بیار اتاق بالا. خودشم رفت. آقام از روی زمین بلندم کرد و گفت بیا بریم دخترم. مهمونا که شرایط رو اینجوری دیده بودن همه پراکنده شده بودن. حتی خدمه هم هر کدوم یه گوشه قایم شده بودن. هیچ کسی جز من و خانم بزرگ و ارباب و خانوادم نبودن. مادرم رو به شوکت گفت شیرم و حرومت میکنم. تو دختر من نیستی. چطور میتونی با خواهرت این کارا رو بکنی؟ تو سر سفره آقات بزرگ شدی اما اینطور نمک به حرومی؟ من فقط شیون میکردم و میگفتم شهره کجا بردی پسرمو؟ بیارش. شهره چرا این کارو با من کردی؟ با اصرار آقام و مادرم منو از عمارت بردن. من داد میزدم و صدای گریه های پسرم توی همه عمارت پیچیده بود. من بدون شهرامم 1 ساعتم نمیتونستم دووم بیارم. گریه و التماسم فایده ای نداشت. نزدیکای در عمارت که بودیم خانم بزرگ اومد سمتم و گفت برو همیرا جان. الان نمیشه کاری کرد. من بهت قول میدم که باهاش صحبت کنم و بیام دنبالت. فقط گریه میکردم و بهشون نگاه میکردم. یوسف از پشت سرم اومد و گفت خانم جان آروم باشید. خدا بزرگه. منم بی خبرتون نمیذارم. به خونه آقام رسیدیم. چه شب تلخی بود. کنج اتاق نشسته بودم و اشکام خوش شده بودن. فقط به یه گوشه خیره شده بودم. نمیدونستم چی بود و اون بلاها از کجا آمده بود که به سرم ریخته بود. توی چشم هم زدن کل زندگیم نابود شده بود. مادرم کنارم نشست و گفت خدا ذلیل کنه شوکتو که اینجور هممونو خون به جگر کرد. با بغضی که راه گلوم رو بسته بود گفتم مادر بچم الان کجاست؟ بدون من چی میکنه؟ من با شوکت چی کار کردم که اینطور رو سر زندگیمو خودم خراب شد؟ مادر گریه ها و اشکای شهرامو دیدی؟ اون الان منو میخواد. پسرم هنوز خیلی کوچیکه برای تحمل درد دوری از مادر. فردای اون روز صبح زود یوسف اومد دم در خونه آقام. اومد داخل. با دیدنش رفتم سمتش و گفتم یوسف تویی؟ شهراممو آوردی؟ با ناراحتی گفت شرمندم خانم. ایاز خان هنوز ناراحت و عصبانیه. دیشب محشری به پا بود توی عمارت. گفتم پسرم فقط 2 سالشه. تا حالا 1 ساعتم از من دور نبوده. یوسف شهرام خیلی بیقراری میکرد. آره؟ یوسف گفت شما نگران نباشید خانم. شهره خانم نگهش داشته. شما به خودت فکر کن. باید قوی باشی. شما خانم ایاز خانی. اینو یادت نره. گفتم بدون شهرامم دنیا رو نمیخوام. نمیتونم بدون پسرم. بعد از اون روز هیچ خبری از سمت عمارت نشد. دیگه یوسف هم نیومد. خواهرم میگفت آقام از خونه بیرون نمیره برای اینکه مردم هر جایی اونو یا مادرمو میبینن شروع به پچ‌پچ کردن میکنن. یادم میاد اون شب تا صبح گریه میکردم. برای نماز صبح آقام که قامت بست رفتم و پایین پاهاش نشستم و گفتم آقا دعا کن بچه‌مو بیارن. از خدا بخوا پسرمو به هم برگردونه. آقام دستاش توی قنوت بود و گریه کنان نمیتونست قنوت بگیره. رو پاهاش گریه میکردم. نتونست ادامه بده. نمازش رو قطع کرد. سرمو بوسید و گفت نکن آقا جان. تو رو خدا نکن دخترم. داری آتیشم میزنی. نگاهش کردم و گفتم آقا فقط دعا کن
شهرامو برام بیارن تا بتونم بغلش کنم و یه دل سیر بوش کنم. مادرم و بقیه از صدای گریه های من اومدن توی اتاق. خواهر برادرام همه گریه میکردن. روزها میگذشت و خبری از پسرم نبود. دلم خون بود. یه روز دیگه نتونستم تاب بیارم. چادر مادرم رو روی سرم انداختم. اونو طوری جلو کشیده بودم که کسی منو نشناسه. راه افتادم به سمت عمارت. رسیدم. در باز بود و رفتم داخل. داد زدم: ایاز خان، کجایی؟ جیغ می زدم و می گفتم: پسرم کجاست؟ خدمتکارا جلوی روم اومدن و گفتن: خانوم، شرمنده، ولی ایاز خان گفته نذاریم بیایید داخل. با خشم گفتم: برید کنار از جلوی راهم. خانوم بزرگ، خانوم بزرگ. خانوم بزرگ اومد توی ایوون و گفت: همیرا، تویی؟ گفتم: خانوم بزرگ، پسرم کجاست؟ اومد پایین و گفت: تو رو خدا خودتو کنترل کن دخترم. برو، ایاز اگه دوستت نداشت سرتو میبرید. برو دخترم. دستاشو فشردم و گفتم: خانوم بزرگ، پسرم کجاست؟ گفت: خیالت راحت، پیش شوهر است، اون مراقبشه. برو، من ایازو آروم میکنم، خودم میام سراغت. خانوم بزرگ اشکاشو پاک کرد و ادامه داد: من از تو بدترم همیرا، من از تو داغونترم. بمیرم ولی این حال و روز تو رو نبینم. بعدش یوسف رو صدا زد و سفارش کرد منو تا خونه آقام با ماشین ببره. صدای گریه های شهرام که اومد دلم هزار تیکه شد و به طرف اتاق شهره دویدم. در رو با زور باز کردم و رفتم داخل. پسرم توی بغل شهره بدقلقی میکرد. تو آغوش کشیدمش، به سینه فشردمش و هر دو آروم شدیم. گفتم: بمیرم مادر. تنش رو بو کشیدم و گفتم: عزیزم، فرشته من. شهره با اشک از بغلم گرفتش و گفت: تو رو خدا برو، ایاز میاد خون به پا میکنه. از ترس عصبانیت و رفتار ایاز خان به هر زوری بود بیرونم کردن. با یوسف برگشتم خونه آقام، ولی بچه‌مو ازم گرفتن. چه دردی به هم دادن. شبا تا صبح گریه میکردم و ناله میکردم. هیچ کسی نمیتونست آرومم کنه. روزها گذشت و هفته ها رسید. چشمای من فقط به در بود. خبری نه از یوسف، نه از خانم بزرگ و نه از ایاز بود. ایاز بی معرفت حتی نذاشت توضیح بدم که خواهرم در حقم چه دشمنی کرده. شوکت منو بدبخت کرده بود. هیچ وقت نمیتونستم ببخشمش. آقام بعد از 1 ماه وقتی دید جلوی چشماش دارم از بین میرم تحمل نکرد و گفت: دخترم، امروز میرم عمارت و با ایاز خان صحبت میکنم. آقام رفت. نمیدونم چقدر طول کشید تا برگشت، اما برای من سال گذشت. وقتی در حیاطو باز کرد و چیزی تو بغلش دیدم از جا پریدم. پا برهنه به سمتش پرواز کردم. وای که پسرم، نفسم رو تونسته بود بیاره. مادرمم خودشو به ما رسوند و گفت: خدا خیرت بده آقا، چطور تونستی؟ آقام گفت: قسمش دادم اگه بچه تو نده دیگه به خدا هم بندگی نمی کنم. قسم خوردم اگه بچه تو رو ندن کافر میشم. اگه نمی دادن خدا شاهده که دیگه نمازم نمی خوندم. شهرامم تو بغلم غریبگی می کرد. دستاشو بوسیدم و گفتم: من مادرتم، دورت بگردم. شهرام گریه که کرد بیشتر جیگرم رو آتیش زد. بردمش توی اتاق. اونقدر براش لالایی خوندم و بوسش کردم تا بالاخره خوابید. نشسته بودم و به چهره معصومش نگاه می کردم. نمیتونستم از کنارش تکون بخورم. فقط نگاش می کردم. باورم نمی شد که پسرم دوباره کنارمه. لاغرتر شده بود. خیلی لاغر. سرمو کنارش گذاشتم و بو کشیدمش. پسرم رو بارها و بارها بوسیدم. اون همه زندگی من بود. اما توی این سن کم بدشانسی آورده بود. شهرام بیدار که شد انگار باز منو شناخته بود. با اومدن شهرام انگار خدا دوباره منو متولد کرده بود. دیگه دلتنگ هیچ کسی هم نبودم. شهرامم پیشم بود. از اون روز به بعد شهراممو نمیذاشتم کسی بغل کنه. خودم نگهش میداشتم و حتی زمینم نمیذاشتمش. مادرم خوشحال بود و آقام نمیذاش دست به سیاه و سفید بزنم.
مثل پروانه دورم میگشتن. 6 ماهی بود که اونجا بودم و برام سوال شده بود که خانم بزرگ و ایاز چطور تونستن با دوری شهرام کنار بیان. پسرم کنارم بزرگ می شد و قد می کشید. اون روز تازه بیدار شده بودیم که صدای در خونه اومد. آقام رفت و در رو باز کرد و شوکت پرت شد داخل. علی هلش داد داخل و گفت طلاقش رو میدم. این دختر ارزونی خودتون. آقام از تعجب دهنش باز مونده بود. اصلا باور نمی کرد علی این کارو با همون کرده باشه. بیچاره آقام کم غصه من و بچه‌مو میخورد که حالا شوکت و دوری از بچه‌شم به اون اضافه شده بود. شوکت گریه کنان اومد داخل و پسرش رو بهش نداده بودن. بدجنسی بود ولی دلم خنک شده بود. بعدن فهمیدم که علی بعد از اینکه شوکت رو آورده بود خونه آقام رفته بود امارت و همه چیز رو به ایاز گفته بود. ایاز دیگه میدونست که شوکت با من بد کرده و علی اعتراف کرده بود که من هیچ وقت حتی نخواستم به ایاز خیانت کنم. من همه اینا رو نتیجه دعاهای خیر آقام میدونستم. ظهر همون روز علی دوباره در خونه آقامو زد و اومد داخل. رو به من گفت به ایاز خان گفتم که تو بیگناهی. همه چیزو گفتم که میخواستم فراریت بدم ولی به خاطر ایاز و آبروش از عشقمون گذشتی. نخواستم تو هم بدبخت بشی. عاشقت بودم ولی گذشتم همیرا. شوکت به درد من نمیخوره. مال شما. دیگه نمیخوام ببینمش. نمیخوام حتی کنار بچم باشه. اون به خواهرشم رحم نکرد. پس نمیتونه مادر مناسبی برای بچه من باشه. شوکت موند و من باورم نمیشد. به ساعت نکشید که ایاز خان اومد. رفتم تو اتاق و در رو بستم. اصلا نمیخواستم ببینمش. دلم نمیخواست باهاش حرف بزنم. خانم بزرگم اومده بود. آقام مثل همیشه با عزت و احترام آوردشون داخل. بلند شدم برم بیرون که ایاز شهرام رو از بغلم گرفت. صورتش رو به خودش چسبوند و گفت پسرم، شیر مرد من، بزرگ شدی یا؟ خانم بزرگ با اخم گفت علیک سلام خانم ایاز خان. آروم سلام کردم و گفتم خوش اومدین، بفرمایید. ایاز شهرام رو به مادرش داد و گفت ببینید چقدر بزرگ شده، مردی شده. نگاش نمی کردم. دلتنگش بودم ولی نمیتونستم ببخشمش. ناراحت بودم از بلایی که به سرم آورده بود، از این همه بی‌توجهیش. مادرم با یه سینی پر از میوه و شربت و شیرینی اومد داخل اتاق. شهرام پیششون نمیموند و اومد پیش من. باهاشون غریبگی میکرد. ایاز رو به آقام گفت تو عمرم از کسی عذرخواهی نکردم و همه سعیمو کردم که هیچ وقت دل کسی رو نشکنم، حقی رو ناحق نکنم. تا تونستم دست گرفتم، یاری کردم، ولی بدجوری زندگی خودم رو نابود کردم. من بد کردم. این وسط بیشترین ضربه رو هم پسرم خورد. مادرش از امارت رفت و اون ازش جدا موند. بین حرفش پریدم و گفتم نرفتم، بیرونم کردی. ایاز سرش رو پایین انداخت و گفت انسان ممکن الخطاست. اشتباه کردم ولی الان اومدم جبران کنم. گفتم مگه اون همه درد رو میشه جبران کرد؟ اون روزایی که مثل شمع‌آب شدم تو بودی؟ کجا بودی اون روزا که من ذره ذره آب میشدم؟ اون روزا که چشمم به در خوش شد. آرزو داشتم یه بار پسرم رو ببینم بعد بمیرم. اون روزا رو کی جبران میکنه؟ اون همه دردی رو که کشیدم، آبرویی که ازم رفت، تو نذاشتی من حتی حرف بزنم. تو همه رو باور کردی جز من و ایاز. نخواستی به هم فرصت بدی. الانم تا علی نیومده بود تو نیومدی دنبالم. دلتنگ شهرامم نمی شدی؟ اون بچت بود. به قول شوکت منو برای بچه دار شدن گرفتی. بعد دلت برای همین بچه هم تنگ نشد؟ ایاز نگاه هم کرد. چشماش رنگ غم داشت و گفت این چه حرفیه که میزنی؟ تو هنوز منو نشناختی. من خودتو خواستم. از همون روزی که برای اولین بار توی طویله امارت دیدمت دلم لرزید همیرا. فکر نکن گفتن این حرفا برای ایاز خان راحته.
من ایازم، خانه اینجا. اشکام مثل سیل روون شده بود و گفتم خان هستی باش، ولی برای من همون ایازی، هیچ فرقیم با بقیه نداری. ایاز خان گفت اما تو برای من با همه فرق داری همیرا. لبخند تلخی زدم و گفتم حیف که دیر اومدی ایاز. خانم بزرگ با اخ گفت همیرا این حرفا رو نزن مادر، بلند شو آماده بشو، میخوایم بریم امارت. از جام بلند نشدم و گفتم ببخشید خانم بزرگ، اما نمیام، به هیچ وجه توی اون امارت نمیام. آقام سرفه‌ای کرد و گفت همیرا آقا جان، شوهرت اومده دنبالت، خانم بزرگه، به احترامشون بلند شو. نمیخواستم، رو حرفم وایسادم و گفتم نمیخوام آقا، من باهاشون نمیرم. من پامو توی اون امارتی که صدای جیغای پاره تنم پیچید نمیذارم، تو اون امارتی که جیگر منو تیکه تیکه کردن، زخمیم کردن. دیگه هرگز اونجا نمیام. اونجا منو همیشه به یاد اون روز میندازه. اگر جایی غیر از اون امارت باشی میام، اما امارت هرگز. ایاز به خانم بزرگ چش دوخت و خانم بزرگ کمی توی فکر رفت و گفت باشه همیرا، برید خونه شهر، آرومتر که شدی برگردین امارت. آقا من با سر تایید کرد. آروم گفتم باشه ایاز، هر وقت آماده شدی بیا دنبالمون. ایاز که برق شادی رو میشد توی چشماش دید، شهرام رو چندین بار بوسید و گفت پسر عزیزم، مراقب مادرت باش، به زودی میام دنبالتون. خانم بزرگ چندین بار بوسیدش و گفت همیرا، من بدون شماها چیکار کنم؟ دلم میخواست بگم همونطور که این همه مدت تحمل کردین، اما سکوت کردم و به احترامش هیچی نگفتم. خانم بزرگ و ایاز راهی شدن و رفتن. بعد از مدتها لبخند روی لبامون نشسته بود. به جز شوکت که کارش گریه کردن بود به خاطر دوری از بچهش. آقام خدا رو شکر کرد و گفت دخترم، مطمئن نمیخوای بری شهر؟ اونجا تنها میمونی یا؟ ایاز خان که نمیتونه مدام توی شهر بمونه، اون خانه اینجاست، باید اینجا زندگی کنه. رو به آقام گفتم آره آقا، میخوام برم اونجا، بچه هم اونجا بزرگ بشن، به نفعشونه. آقا اونجا درس میخونن، بزرگ میشن، اینجا به درد نمیخوره. آدمای امارت خیلی سنگدلن. من میدونم که اونا دیگه منو نمیخوان، به یه چشم دیگه نگام میکنن. ممکنه به بچه هم آسیب بزنن. دیگه هیچ جوره نمیتونستم به اون امارت و آدماش اعتماد کنم. یه هفته بعدش ایاز اومد دنبالم. رفتیم شهر. من دیگه هیچ وقت پامو توی اون امارت نذاشتم. تا وقتی آقام و مادرم بودن هر از گاهی میرفتم آبادی و بهشون سر میزدم یا اونا میومدن شهر پیشم. بعد شهرام خدا شکری رو به همون داد. خونه شهر شد خونه من و امارت قشنگ من. یوسف و رباب همونجا توی امارت آبادی موندن. خانم بزرگ میومد دیدنمون و هر بار منو به امارت دعوت میکرد و میگفت جای من و بچه هم توی اون امارت خالیه. شادی آخرین بچه ما بود و دیگه نخواستیم بعد از اون بچه دار بشیم. بچه هم جلوی چشمام قد میکشیدن و روز به روز بزرگتر میشدن. ایاز همیشه بین خونه شهر و امارت توی روستا در رفت و آمد بود تا اینکه ارباب فوت کرد. امارت از رونق افتاده بود. به مرور بساط خان و خانزادگی کمرنگ و کمرنگ تر شده بود. بعد از اون ایاز بیشتر اوقات رو توی خونه شهر کنار ما بود. کمتر به امارت میرفت و سر به شهره و خانم بزرگ میزد. بچه ها دیگه از آب و گل در اومده بودن که خانم بزرگ فوت کرد و ما رو با خاطره های خوبش تنها گذاشت. بعد از رفتنش تا مدتها داغدارش بودم. اونقدری که من براش گریه کردم دخترای خودش گریه نکردن. چند سال بعد از فوت خانم بزرگ آقام و مادرم به فاصله چند سال از هم فوت کردن و ما رو تنها گذاشتن. بعد از مرگشون پامو توی اون آبادی هم نذاشتم. شنیدم که علی هم دوباره ازدواج کرده و شوکت هم تک و تنها توی خونه آقام زندگی میکرد. چون همه خواهر و برادرام سر و سامون گرفته بودن و سر خونه و زندگی خودشون بودن. شوکت هیچ وقت پسرشو ندید.
حتی خبر نداشت علی دقیقاً کجا زندگی میکنه. سالهای سال گذشت و من و ایاز روزای خوب و شیرینی رو کنار هم میگذروندیم و تو این مدت حتی یه بارم ایاز به هم بیادبی نکرد، بی احترامی نکرد. همیشه خانوم صدام زد و برام ارزش زیادی قائل بود. مامان همیرا به اینجا که رسید، اشکی رو که از گوشه چشمش سرازیر شده بود رو با گوشه رو سرش پاک کرد و گفت اینم زندگی مامان همیراتون. یه زندگی پرفراز و نشیب، پر از درس و عبرت. شهرام خیلی خیلی برام عزیزه. بهش وابستم چون اونم تو اون روزای تلخ پا به پای من بود و سختی میکشید. شاید یادش نباشه، اما من یادمه بچم چقدر اون روزا بهش سخت گذشت. از طرفی من با اون مادر شدم و حس شیرین مادری رو چشیدم. دلیلیم که همیشه تو این روزای سال حالم پریشونه یادآوری رنجیه که سالها قبل توی همین روزا کشیدم. شهره دستش رو روی دست مامان همیرا گذاشت و گفت همیرا جان، من اگه شهرام رو نگه داشتم چون دوستش داشتم، چون از رگ و خون ایاز بود. عاشقانه بهش محبت میکردم که نبود تو براش سخت نباشه. خدا شاهده، تو که رفتی من یه لحظه هم از پسرت غافل نشدم. شهرام انگار پسر خودمه. رو به ما کرد و ادامه داد همیرا خونش رو از ما جدا کرد، بچه ها رو برد، ما رو تنها ول کرد. الانم بعد این همه سال باز از من ناراحته. مامان همیرا آهی کشید و گفت شهره، خودت هم خوب میدونی که هیچ وقت حس هوو بودن نسبت به تو نداشتم. عین خواهرم بودی برام. ازت ناراحت نبودم و نیستم. فقط خیلی روزای سختی بود. شهره خانم گفت همیشه سعی کردم درکت کنم همیرا، ولی من هیچ وقت مادر نبودم که بتونم دوری بچه رو حس کنم. بغض کرده بودم و گفتم وای مامان همیرا، قربونت برم که اینقدر درد کشیدی. بالاخره وحید اومد. باید میرفتم بیرون. مامان همیرا گفت یه لحظه وایسا و همون موقع از توی گردنش گردنبندی رو باز کرد و توی گردنم انداخت و گفت یادگار خانم بزرگ خدا بیامرزه. دوست دارم بدم به تو. اشک تو چشمام جمع شد و ازش تشکر کردم. وحید با دیدنم گفت چقدر خوشگل شدی دنیا. من چقدر خوشبختم که تو رو دارم. بعدشم دستمو گرفت و بوسید. تا محضر برسیم دلم 1000 بار شور زد. اول امضاهامون رو زدیم و بعد رفتیم سر سفره عقد. وحید دلش گرفته بود چون هیچ کسی از خانوادش نبودن. آقا جون دستش رو روی شونه وحید گذاشت و آروم در گوشش گفت پدرت اومده. لبخند روی لبای وحید نشست و گفت پدرم؟ آقا جون گفت بله، پایین ساختمونه، الان میاد بالا. پدر وحید با یه دسته گل بزرگ اومد. وحید به احترامش بلند شد و گفت خوش اومدی بابا. همدیگر رو بغل گرفتن و چقدر لحظه قشنگی بود. با حضور پدرش عقدمون جاری شد. وحید حلقه رو دستم کرد و صدای کل کشیدن همه جا رو برداشت. خوشحال بودم، ولی برای وحید ناراحت بودم که بدون مادرش عقد کرده بود. برگشتیم عمارت و اونجا آقا جون به همه یه شام حسابی داد. وحید کنارم نشسته بود و گفت دنیا، مامان همیرا چقدر خوشحاله. بهش نگاه کردم. واقعا خوشحال بود. برق شادی رو میشد از توی چشماش دید. از دور بهش لبخندی زدم. اولین باری بود که دایی‌های دوقلوی پدرم رو میدیدم. آقا جون دعوتشون کرده بود. حسن و حسین که حالا نوه‌دار شده بودن و کنار خواهرای مامان همیرا اومدن داخل. تنها کسی که نبود خاله شوکت بود. داشتم به اونا نگاه میکردم که وحید آروم در گوشم گفت بهت قول میدم تا آخرین نفسم دنیای زیبایی برات بسازم که غرق خوشبختی بشی. با عشق رو به وحید کردم و گفتم وحید، اگه اون روز دلمو به دریا نمیزدم، اگه عشق به هم فشار نمی آورد و جلوت رو نمی گرفتم، الان اینجا نبودیم. من با همه مشکلات می جنگم. مادرت هم بالاخره می فهمه که هیچ کسی تو رو اندازه من دوست نداره. تو چشمام خیره شد و گفت میدونم که هیچ کسی مثل تو
نمیتونه عاشق من باشه و هیچ کسی هم مثل تو نمیتونست تو دلم خونه ابدی برا خودش بسازه. آقا جون از دور اومد و بین ما دوتا نشست و به دانیال گفت از این دوتا با من یه عکس بنداز. دانیال از خود خواسته گفت آماده این؟ لبخند زدیم و دانیال عکس انداخت، عکسی که همیشه روی دیوار عمارت موند. همه دور هم جمع شدیم و عکس دست جمعی انداختیم. روز قشنگی بود، به همه ما خوش گذشت. اون شب آقا جون با وحید و پدرش تا دیر وقت حرف میزد و من از پشت پنجره نگاهشون میکردم. مامان همیرا کنارم ایستاد و گفت عجول نباش، بالاخره میاد روزای قشنگی که با هم زیر یه سقف خاطره های شیرین بسازید دخترم. اما برمیگردیم با هم برین خونه مادرش. با تعجب نگاش کردم و گفتم نه مامان همیرا، من نمیرم. ندیدین چطور آبروی من و همه شما رو برد؟ اخ میکرد و گفت اون مادر وحیده، براش زحمت کشیده، بزرگش کرده، تنها پسرشه، هرچی باشه اون اولادشه مادر. انشاءالله خودت مادر میشی و میفهمی که چقدر مادر بودن سخته. چیزی نگفتم. رفت تو رخت خوابش دراز کشید و گفتم مامان همیرا. گفت جانم. کنارش نشستم و گفتم شما ایاز خانو دوست داری؟ یا هنوزم یه عشق کهنه ازلی داری؟ لبخندی زد و گفت مادر، من اول از همه پسرم شهرامو دوست دارم، عاشقشم، بعدشم ایاز خانو. اما علی یه عشق بود، یه عشقی که سرانجامی نداشت. سال هاست که به این نتیجه رسیدم که اگه زن علی می شدم ممکن نبود بتونیم خوشبخت باشیم. ایاز خان به من بال پرواز داد. اون منو باسواد کرد. به خانواده‌ام کمک کرد. ایاز ادب و شعورش خیلی زیاده مادر. از این که زنش شدم هیچ وقت پشیمون نیستم. تازه خیلی وقتا هم خدا رو شکر می کنم که ایاز رو قسمت من کرد. شاید عشق به اون صورتی که باید بینمون نبود، اما همیشه یه دوست داشتن عمیق و زیبا بین ما جاری بود. هنوزم هست. جلو رفتم و همونطور که لپش رو بوس می کردم گفتم نمیخوای خاله شوکت رو ببخشی مامان همیرا؟ نگاه هم کرد و گفت من بخشیدمش. حتی همه ارث پدرم رو ازش گرفتن، ولی من نخواستم و سهمم رو به اون بخشیدم. با ایاز صحبت کردم که سهم همه خواهر و برادرامو ازشون بخره و بذاره شوکت توی اون خونه بمونه، چون اون خیلی بیکس بود. انگار همین دیروز بود. خیلی زود گذشت دنیا. قدر لحظه هاتو بدون مادر. خدا رو شکر میکنم که تونستم قدمی بردارم تا حداقل نوام به عشقش برسه. چقدر صحبت‌ها و حمایت‌های مامان همیرا قشنگ بود. من و وحید با اصرارای مامان همیرا راهی خونه شدیم تا بریم و به مادر وحید سر بزنیم. دلم نمیخواست برم، ولی به خاطر خوشحالی وحید این یه بارم بهشون فرصت دادم. وحید سر راه شیرینی و گل خرید. اول رفتیم خونه ما تا لباس مناسب بپوشم. دلشوره داشتم. آماده شده بودم که وحید از لای در اتاق گفت حاضری؟ دلم براش تنگ شده بود. دستامو براش باز کردم و به طرفم اومد. محکم تو آغوش گرفتمش و گفتم از خدا خواستم من و تو هم مثل اونا پیر بشیم. وحید هیچ وقت تنهام نذار. وحید دستشو جلو آورد، دور کمرم پیچید و خیلی راحت منو جلو کشید. به سینه‌اش چسبیدم و گفتم حالا چشمات چرا اینقدر برق میزنه؟ با شیطنت گفت خب تنهاییم. یه ذره بعد از مدت‌ها دوری میخوام بغلت کنم و یه دل سیر ببوسم دنیا. اخ کردم و گفتم همونطور دلتنگ بمون. مچ دستم و محکم فشرد و گفت داری وسوسم میکنی یا؟ دستامو دور گردنش حلقه کردم و گفتم بریم خونه مادرت، دیر میشه. با وحید راهی خونشون شدیم. وحید کلید داشت، ولی ترجیح دادیم زنگ بزنیم. دلشوره و استرس داشت خفمون میکرد. زنگ در رو زدیم. طولی نکشید که مهوش خانوم در رو باز کرد. من کنار بودم و اول وحید رو دید.
با لبخندی گل از گلش شکفت و گفت اومدی عزیز دلم، پسر گلم. میدونستم منو ول نمی کنی و بین من و اون دختره منو انتخاب میکنی. اومد جلو تا صورت وحید رو ببوسه که منو دید. انگار جن دیده بود. عقب رفت و گفت وحید اینو چرا آوردی؟ وحید دستمو گرفت و دنبال خودش برد داخل و گفت مامان دنیا اومده دیدن شما. اخ کرد و گفت نباید می اومد. وحید وقتی اینو شنید برگشت به سمت در و گفت بیا بریم دنیا، اینجا جای ما نیست. ولی من به خاطر عشقی که به وحید داشتم از خودم گذشتم و گفتم وحید صبر کن، نرو، اون مادرته. وحید مکسی کرد و برگشت سمت من. مهوش خانوم هم همونطور توی حیاط خیره به ما بود. آروم سلام کردم. جوابمو نداد و گفت من نخواستمت، الانم نمیخوامت. وحید کنارم ایستاد و گفت مادر بس کنید دیگه، ما دیگه عقد کردیم و دنیا زن منه. با قیس گفت خبر دارم، اون بابای خیر ندیدت و نتونستم کنترل کنم. اومد همه چیو برام تعریف کرد. ابرومو بالا دادم و گفتم مهوش خانم دلیل این دشمنی شما با من چیه؟ اونقدر جدی پرسیدم که فقط نگام کرد و جوابی نداد. دوباره گفتم واقعا من اینقدر بدم؟ گفت نه، اما من دوست داشتم برا وحیدم خودم زن انتخاب کنم. تو با معیارای من جور نیستی. گفتم همه میدونن من چقدر وحیدو دوست دارم. از پدر و مادرمم بیشتر دوستش دارم. مگه شما آرامش و خوشبختی وحیدو نمیخواید؟ مگه دوستش ندارین؟ از این به بعد به عنوان مادر وحید، مادر همسرم، همیشه احترامتون واجبه برای من. چه منو بخواین چه نخواین. من همیشه بهتون احترام میذارم. چون اینطور تربیت شدم. روی پله ها نشست و گفت مبارکتون باشه. یه باره عروسی هم میگرفتین بعد میومدین اینجا. گفتم دوست داریم شما هم تو عروسیمون باشین. برای همین اومدیم تا کدورت ها رو برطرف کنیم. بلند شد. در رو باز کرد و گفت در این خونه به روی وحیدم همیشه بازه. میتونه بیاد. ولی تو حق نداری تو خونه من بیای. دیگه نیا وگرنه بیرونت میکنم. گوش کن دختر، تو زندگی ما تو جایی نداری. ولی وحید پاره تنمه. نمیتونم ازش بگذرم. وحید حسابی عصبانی بود و خونش رو میخورد. گفتم باشه، هر طور مایلید. منم پای وحیدو نمیبندم که اینجا نیاد. هر وقت دوست داشت میتونه بیاد و برگرده. وحید دیگه طاقت نیورد. دستشو به طرف من دراز کرد و گفت بریم. اینجا دیگه جای موندن نیست. فقط یه خداحافظی گفتیم و از در بیرون رفتیم. با اینکه قلبم شکسته بود و خیلی ناراحت بودم، ولی دیگه به روی وحید نیوردم و نخواستم بیشتر از این خجالت بکشه. وحید به جای ظلمی که مادرش در حق من روا داشته بود، تمام تلاشش رو میکرد که حداقل روزای نامزدی ما خاص و خاص‌تر باشن و کمی از ناراحتی منو از رفتارای مادرش جبران کنه. وحید از قبل یه آپارتمان نوساز برای خودش داشت. مامان و بابا هم سنگ تموم گذاشتن و یه جهیزیه خوب به من دادن. خونمون آماده بود. بهار که رسید موقع عروسی ما بود. تمام اون مدت هم وحید توی خونه 2 نفرمون میخوابید. اما من خونه پدرم بودم. آخه دیگه اصلا دوست نداشت بره خونه مادرش. تالاری که انتخاب کردیم خیلی بزرگ بود. مهمون زیاد داشتیم و توقع داشتیم اون شب مهوش خانوم نیاد. ولی در کمال تعجب با 200 نفر مهمونش اومده بود و تازه همه کاره سالن هم شده بود. مادرم حسابی از دستش دلخور بود و اصلا بهش رو نمیداد. آخر شب با کلی گریه از خانواده‌ام جدا شدم و رفتیم خونه خودمون. کسی از خانواده وحید همراهیمون نکرد و همه از تالار رفته بودن به سمت خونه هاشون. بالاخره به آرزوم رسیدم و زندگی من و وحید شروع شد. با کمک‌ها و حمایت‌های مامان همیرا و آقا جونم عروس آقا وحید شدم. و با توکل بر خدا زندگیمون رو شروع کردیم. وحید خیلی مهربون بود و لطف و محبتش به اندازه‌ای بود که هیچ جای خالی نمیذاشت. حدوداً چند ماهی از عروسیمون میگذشت
که فهمیدم باردارم. وقتی همه فهمیدن حاملم خیلی خوشحال شدن و این شادی زمانی بیشتر شد که کمی بعد از من محبوبه هم باردار شد. 1 سالی از عروسی من میگذشت که لیدا هم نامزد کرد. من و محبوبه هر 2 پسر به دنیا آوردیم، اما آقا جون دیوونه پسر دانیال بود، چون میگفت ریششه و ادامه دهنده نسلشه. خبر به دنیا آمدن صدرا پسرمون همه جا پیچیده بود. روز به روز پسرم بزرگتر میشد و قد میکشید، ولی مهوش خانم حتی برای دیدن نوه خودشم نیومد. بعد از 3 سال یه پسر دیگه هم گیرمون اومد و خوشبختی ما تکمیل شده بود. پسرام خیلی آروم بودن، برعکس من که همیشه شر و شیطون بودم. درست بهمن ماه سال 98 بود که ایاز خان، آقا جونم، فوت شد. یه مرگ آروم و بی‌درد توی خواب از دنیا رفته بود و ما رو برای همیشه تنها گذاشته بود. شهره از همه بیشتر داغدار بود و حسابی تنها شده بود، چون اون بیچاره جز آقا جونم کسی رو نداشت. 100 نفر برای تشییع جنازه آقا جون اومده بودن. چه مراسم باشکوهی بود. بین اونا علی هم بود. مامان همیرا نگاش که به علی افتاد حس کردم شاید هنوزم ته مونده‌ای از اون عشق قدیمی بینشون مونده باشه. علی از دور به مامان همیرا نگاه می‌کرد و متوجه شدم برای لحظاتی کوتاه به هم خیره موندن. فقط من و لیدا میدونستیم که یه زمانی بین اونا چه عشقی بوده. اموال آقا جونم قبل از مرگش تقسیم شده بود. مامان همیرا توی خونه شهر زندگی میکرد و شهره هم اومد کنارش موند. و اما مهوش خانم بالاخره بعد از اون همه سال پشیمون شده بود و بابت اون همه روزها و سالهایی که به خودش ظلم کرده بود تأسف میخورد. بارها به خونمون اومده بود و از من حلالیت میگرفت. به خاطر وحید بخشیدمش، ولی هیچ وقت پا تو خونشون نذاشتم. هیچ وقت از ظلمها و رفتارهای مهوش خانم برای پسرام تعریف نکردم. ولی اونا فقط با پدر وحید ارتباط خوبی داشتن. توی همه این سالها خدا رو خیلی شکر میکنم که مامان همیرایی بود که سبب شد من با راهنمایی‌ها و حمایتاش به عشقم وحید برسم. برای همتون داشتن یه فرشته‌ای شبیه مامان همیرا و عشق قشنگی شبیه به وحید رو آرزومندم.